سلام عزیزان، همراه شما در کانال اندیشه و قلم سفر می کنیم به تهران قدیم. خیابان‌ها و اماکن تهران قدیم. یکی دیگه از خیابان‌های مشجر تهران خیابان ناصریه بود. خیابان ناصریه یا خیابان ناصر خسرو فعلی از میدان توپخانه شروع می شد به میدان شمس العماره و از اونجا با یک منحنی که عرض اون هم نصف می شد به سراح مسجد شاه و اول خیابان جباخانه می رسید. این خیابان از بانی و محدث خودش ناصرالدین شاه اسم گرفته بود و ابتدا درختانی هم در آن نشانده بودند و نهرهایی هم در دو طرف آن جاری ساخته بودند. کم کم در اثر اینکه شاه و بزرگان در آن کمتر تردد کردند، درختانش مورد دستبرد مردم و سپورها واقع شد. سپورها درختان را قطع می کردند تا از آن به جای هیزم برای گرم شدن استفاده کنند. فقط چند تا درخت که جلوی دکانهای کسبه ی گردن کلوفت بود باقی موند، چون سپورها جرأت نداشتند آنها را ببرند. سمت غرب اوایل خیابان ناصریه مدرسه دارالفنون بود که از تأسیسات میرزا تقی‌خان امیرکبیر بود که انواع علوم جدیده و قدیمه از طب و حقوق و زبان و ارتباطات و ریاضیات اروپایی و نجوم و هیئت و موسیقی و دیگر و دیگر از جمله روش‌های نظامی و قشونی و تعلیمات حرب رو در اونجا تدریس می‌کرد و فرزندان متنفذین و دولتمندان در دارالفنون تحصیل می‌کردند. بهترین و بارزترین شاگردان رو هم دارالفنون بیرون می‌داد. مدرسه‌ای بود که مخالفت ناصرالدین شاه رو برانگیخت. ناصرالدین شاه می گفت اینطور که پیداست اگر به این علم و اطلاع شاگرد بیرون بدهد، کسی دیگر به حرف ما گوش نخواهد کرد. در آشپزخانه یا در احمدشاهی هم کوچه عریضی در خیابان ناصریه بود که از خیابان ناصریه جدا می شد و آشپزخانه خدمه اندرون شاهی در اون قرار داشت و سالها بعد به صورت شرکت داروپخش در آمد. بعد از آن دیوار چینی لب کنگره با برج قراولی اندرون شاهی بود و بعد دو تا دکان بزرگ به نام تجارتخانه کاشانی و بعد از اون مبال رئیس که مستراح عمومی خیابان بود و بعد قهوه خانه پنج باشی و
در هیئت وزرا و تقریبا همینجا خاتمه خیابان ناصریه بود. بعد از اون تا سرای مسجد شاه پشت بازار کنار خندق مخروبه بود و جز به خیابان اصلی به حساب نمی اومد. سمت شرق این خیابان هم به فاصله هایی بین خونه ها دکان هایی باز و بسته می شد. مثلا خرازی گلبهار درست مقابل دارالفنون بود. دو سه تا کاسب سرشناس هم که بعداً ماجراهاشون رو تعریف می کنیم در همین خیابون بودن. چند تا کوچه هم به اسم کوچه امام جمعه خویی و کوچه خدابند لوها و کوچه خراسانی ها هنوز هم به صورت اولیه باقی مونده و میدان شمس العماره خراب شده و زمیمه خیابان ناصر خسرو. هیئت وزرای دولت در اون دوران تهران قدیم در عمارت بادگیر تشکیل می شد. اعضای اون هم از این در، یعنی در شمس العماره که در بزرگی بود، رفت و آمد می کردن. برای همین این در به در هیئت وزرا مشهور شده بود. اتومبیل رئیس الوزرا که تنها اتومبیل اون هیئت بود و ماشین کالسکه‌ای 7 نفره سیاهی بود، جلوی در توقف میکرد. بچه‌های زیادی همیشه برای تماشا دور این اتومبیل جمع میشدند. با ورود اتومبیل معمولاً بچه‌ها اول تماشا میکردند، بعد شروع میکردند به انگولک کردن اتومبیل. چون مزاحمت رو به حد اعلا می رسوندن، راننده در صدد بر اومد تدبیری بیندیشه تا رفع مزاحمت کنه. با جریان دادن برق از کوئل ماشین به بدنه اتومبیل و با باز و بسته کردن سویچ، برق به بدن مزاحم وارد می شد و این روشی بود که برای رفع مزاحمت عملی کرد. هرچند این عمل بچه ها رو موقتاً سر جای خودشون نشوند و مانع اذیت کردنشون شد، اما باعث کینه و عقده‌ای شد که جریتر شدند و در صدد آزار بیشتر اتومبیل و راننده بر اومدن. یه روزی یکی از بچه ها به اسم احمد یاور که از بچه های شرور خیابون بود، با سیخ بلند آهنی، به تصور این که درازی سیخ مانع صدمه به اون میشه، برای خط کشیدن خودش رو به اتومبیل نزدیک کرد. هنوز نوک سیخش به بدنه اتومبیل نرسیده بود که از جا کنده شد و با سر توی جوی آب افتاد. بلند شد و شروع کرد به پرت کردن سنگ و چوب و آجر به اتومبیل و هر چه از بد و زشت از دهنش در می اومد نثار شوفر و صاحب ماشین کرد. در همین زمان که اون مشغول دشنام و بد و بیراه بود، رئیس الوزرا هم که مرد متوسط القامه ریشداری بود، به اتفاق هیئت دولت که در معیتش می اومدن سر رسید و سبب شد که احمد میدان وسیع تر پیدا کنه و دشنام های غلیظ تری مثل فلانم به فلان خودتو، اربابتو، فلان خر به فلان زن اربابتو بدتر از اون حواله کنه و بی حیایی شدید تری راه بندازه. رئیس الوزرا با ملایمت احمد رو از راننده جدا کرده
و مشتی پول در دستش ریخته و خیلی هم از شهامت و شجاعتش ستایش کرده و خواسته تا قائله را خاموش کنه. اما نتیجه کار رئیس الوزراء این شد که کم کم در اثر آن تشویق مزورانه و پول، احمد از بچه پرروهای خیابان شد و به تدریج در زمره مزاحمان محل در آمد و بعدها به نام احمد یاور جزء لشوش شناخته شد و یک شب با جرکش و فاعل خود مهدی کله پز به جدل پرداخته و با کارت اون رو از پای در میاره و به خاطر این جرم به دار آویخته میشه. برفتم بر در شمس الحماره، همون جایی که دلبر خانه داره. برفتم بر دم در، زدم من حلقه بر در. بیامد پشت اون در، بگفتا کیستی تو؟ گفتمش من در رو واکن، من مسکین در رو واکن، من عبر چلاغم در رو واکن، قرچ و ماغم در رو واکن، مثل گربه یه براغم در رو واکن. در رو واکن، سلامه گرمی به ما کرد، منو جا کرد، شربتم داد نوشیدم من، کبابم داد مکیدم من، هرچی بهم داد خوریدم من. جا انداخت کپیدم من، کپیدم من، سریدم من. سر شب شد هیچ نگفتم، نصف شب شد هیچ نگفتم، دم صبح شد هیچ نگفتم، خروسه خود هیچ نگفتم، من از اون هیچی نخواستم. 100 تومن خواست نداشتم، 30 تومن خواست نداشتم، 10 تومن خواست نداشتم، 1 تومن خواست نداشتم، 1 قرون خواست نداشتم، 1 سیگار خواست نداشتم، 10 سیگار خواست نداشتم. من بیچاره نداشتم، من درمونده نداشتم، امان از این دل فقط.